مهمترین مسئله‌ای که بشر هنوز نتونسته بهش پاسخ بده کشف حقیقته، که البته فکر نمی‌کنم هیچ وقت هم بتونه بهش پاسخ مشخصی بده، چرا که شکل مواجهه انسان برای فهم پدیده‌های جهان متفاوته. توی این فصل قرار هست به سراغ یکی از این شیوه‌ها بریم. سلام، من مهدی ملکی هستم و شما تماشاگر فصل دوم برنامه دیگری هستیم. دیگری این فصل سلمان جهرمیه، اون پژوهشگر و سخنران در حوزه اسطوره هاست. قرار هست تو این فصل به سراغ اسطوره ها بریم و بدونیم چه جوری به وجود میان. اما مهمترین سوالی که پیش میاد اینه که به چه دردمون میخوره. لازمه بدونین که خیلی از سیاستمدارایی که دور و بر ما دارن ما رو کنترل میکنن از شیوه های همین اسطوره ها استفاده میکنن. پس اگر شما بتونین شکل به وجود اومدن اسطوره ها رو بشناسین، احتمالاً میتونین پیش بینیشون کنین. همین حالا این کانال رو سابسکرایب کنین تا هر زمان که وارد یوتیوب میشین پیشنهاد یک محتوای ارزشمند رو به شما بده. ما توی این فصل خیلی راحت بودیم، پس پیشنهاد میکنم که بچه‌ها این فصل رو نبینن. اسپانسر فصل دوم برنامه دیگری درسخانه دیجیتال آراتاکه. اسطوره رو اگه بخوام صحبت بکنیم، من همیشه با این جور شروع میکنم. ما با جهان، هر انسانی با جهان به گونه‌ای مواجهه میشه. این مواجهه انسان و هر شخص با اون موضوع، با جهان، به گونه خاص خودش هست. ما به چند روش میتونیم با جهان مواجه بشیم. یکی با علمه. یعنی ما اون روزا بهت گفتم میتونیم با علم با جهان مواجه بشیم، بگیم که آقا هر پدیده‌ای که رخ میده دلیلش اینه. رعد برق دلیلش این که دو تا ابر مثلا مثبت و منفی چنان فلان با هم میخورن و رعد برق ایجاد میشه. یا آب مثلا H2O هست، دو تا هیدروژن با یه اکسیژن ترکیب میشه. این نگاه علمی هست به جهان. یک نگاه فلسفی هست. با بحث و گفتگو و با مسائل انتزاعی و ذهنی ما با پدیده های جهان رو بررسی میکنیم. از کجا آمدم، به کجا میرم، مرگ یعنی چی، آن جهان وجود داره یا نداره، اخلاق اصلا خوبه بده. ما با فلسفه روبرو میشیم. یه چیز دین هست. مواجهه ما با جهان با عینک دینه. بگو مثلا درخت، یک برگ از درخت که میفته، اون عالم مذهبی میگه این خواست خدا بوده. اگر بارون میاد خدا خواسته که بارون بیاد. این اتفاقاش اینه. اگر ما این کارو انجام بدیم خدا هم با ما اون کارو انجام میده. فلان میشه. اینم یه روشه. یه روش دیگه هست، اسطوره هست. ما با جهان با عینک اسطوره مواجهه میشیم. یک از روش هست. این مطلب، یعنی میخوام بگم که شیوه هر کسی در فرق میکنه. آره، یا جوامع مختلف فرق میکرد. مثلا امروز ما رو علم داریم خیلی مانور میدیم. مثلا امروزه تمام پدیده ها رو میخوایم با چشم، با عینک علم بهش نگاه کنیم. تا حدود سالهای قبل، مثلا 50 سال پیش، دین خیلی قوی تر بوده. پدیده ها رو عالمای دینی سعی میکردن پدیده ها رو توضیح بدن. اینا در موازی هم، یعنی نیستن که همدیگه خیلی چیزی فکر میکنم بستگی به اون بازه زمانی داره که ما توش زندگی میکنیم. 2001 تا شاید دلیل دیگه ای را هم شما بتونی مثلا براش بیاری که الان مثلا، حالا این که حالا در مثلا فرضاً چرا الان داره این شکلی میره جلو، مثلا علمه، این دیگه فکر میکنم کار من حداقل دنبالش الان نیستم بدونم چرا این اتفاق داره میفته. ولی خب آره متفاوته و فرق میکنه. ولی خب حالا این داخل پرانتز بگم یه چیزی که من خودم دغدغه‌ام بود، این میخوام نظرت چیه؟ یه مقداری انگار مثلا هر وقت سراغ هر کدوم از این شکل‌های مواجهه میریم، با بقیه‌شون یه حالت دوگیم طور برخورد میکنیم. حالا مثلا واژم دقیقی اونو میخوایم حذفش کنیم. نه دیگه الان فقط اشتباه بزرگ ما همینه. الان مثلا یونگ حتی حرفش همینه که آقا تو نمیتونی صرفاً با 2 تا 4 تا با منطق و علم جهان رو توضیح بدی. یه جاهای مثلا یونگ نگاهش به مذهب خیلی مثبت نیست. یعنی اگر حالا یونگ رو به عنوان یک دانشمندی که با مذهب رابطه خوبی داره میشناسن، ولی اگر تو به کنه اندیشه‌های یونگ پی ببری، می‌بینی آقا نه خیلی اتفاقا مذهبی نگاه نمی‌کنه. یا مثلا نیچه مثلا میگه خدا مرده است و فلان و فلان و مذهب رو رد میکنه، خدا اینو رد میکنه. در نهایت میگه آقا ما به دین نیاز داریم. که چرا؟ چون خیلی از مشکلات با دین میتونیم حل کنیم. خب چرا وقتی ابزاری هست که میتونه تا از مشکلات ما رو حل کنه، خب ما چرا ازش استفاده نکنیم؟ ما در انسان همیشه از بدو تولد، اصلا از بدو تاریخ، همیشه دنبال حقیقت بوده. حالا ما اسمش میذاریم حقیقت، اون اسم چیز دیگه میذاشته. من کار ندارم که انسان 3000 سال پیش به حقیقت
چه اسمی میگذاشته، یا انسانی که الان در آمریکا زندگی میکنه این چیزی که من الان بهش میگم حقیقت، اون ما میگیم به فهمی برسیم که این جهان چیه، اصلا ما برای چی اومدیم. واقعا یه چیز مسئله بنیادی همه بهش فکر میکنن. بله. ما همیشه در طول تاریخ در دنبال کشف حقیقت بودیم. با اون روش‌های مختلفی ما میتونستیم حقیقت رو کشف کنیم، با تجربه، با منطق، با استقرا، استنتاج، فلان فلان. یه کشف خیلی بزرگ هست، ما خیلی میتونیم با اون به حقیقت برسیم و خیلی بزرگه و الان کمرنگ شده. و این که کشف حقیقت از راه تخیله، این خیلی چیز بزرگیه که ما به حقیقت از راه تخیل برسیم. نکن یک فیلسوفی هست الان اسمشو فکر میکنم نیچه است، خیلی مطمئن نیستم، میگه فلسفه در آستانه کشف حقیقت مانده است. یعنی یه قدم دیگه برداره میتونه حقیقت رو کشف کنه، نمیشه. فلسفه در آستانه کشف حقیقت ایستاده است، اما هنر میتونه حقیقت رو کشف کنه. جدی. یعنی یه فیلسوف داره اینو میگه که فکر میکنم نیچه است، یعنی هنر میتونه به کشف حقیقت نائل بشه ولی فلسفه نمیتونه. فلسفه تو همون 2 تا 4 تاش بعد آخر گیر میکنه. ما تو مولانا هم داریم این صحبت‌ها رو. بحث کشف از راه تخیل و هنر حقیقت رو از راه تخیل که یه هنرمند کلا با تخیلش زندگی میکنه. یعنی یکی از روش‌هایی که ما میتونیم به کشف حقیقت نائل بشیم تخیله. حالا انسان بعدی به این میگفته اسطوره، یعنی تخیل رو در دامن اسطوره پرورش میداده، جهان رو سعی میکرده با تخیل خودش تفسیر کنه و حرفای بود. ما همیشه فکر میکنیم مثلا توی اسطورهای یونان میگیم آقا فلان خدا با فلان خدا کشتی گرفت زد زمین، یا خدا با انسان کشتی گرفت، انسان خدا رو زد زمین فلان. خب یک چیزایی میگیم با چرت و پرت مثلا. خب اینجوری نیست. خب چی میخواستم بگم که اینو گفتم. داشتیم راجع به این صحبت میکردی که یه وقتایی ما برای اینکه به حقیقت در واقع برسیم به دامن اسطوره پناه میبریم. آره، میخوام بگم آره، یعنی انسان بدوی سعی میکرده اتفاقات جهان رو برای خودش تفسیر کنه، تحلیل کنه. آخه چرا بارون نیومد؟ من باید چیکار کنم که بارون بیاد؟ خب و یه خدایی مثلا میساخته به اسم خدای باران. خب اگه این بارون نمیومده بیچاره میشده، محصولش خراب میشده، یا آب گیرش نمیومده بخوره، یا شکار گیرش نمیومده و فلان، یا بیماری هایی که مثلا می اومده. آره، سعی میکنه اینا رو یه جوری حل کنه، یعنی برای خودش تفسیر و تحلیل کنه، این جهان رو بالاخره یه جوری برای خودش. آره، این یه خدا میساخته مثلا، یا خدای باران، بهش اون فدیه میداده، قربانی میداده، بهش رشوه میداده. نکن من این قدر برات قربانی میکنم، تو بجاش سر موقع بیاد بارون بیاد. خب من به درگاه تو عجز و ناله میکنم، قربون صدقه تو میرم، تو خیلی زیبایی و خوشگلی خوبی، تو خشم نگیر به من، بارون تو بفرست، یا چیزای دیگه، هر اتفاق دیگه ای میخواسته رقم بخوره. و شروع میکرده در واقع اون خدا رو به نوعی حالا باش ارتباط میگرفته یا آره. تو تخیل خودش مثلا براشون یک ارتباطی رو ایجاد میکرده. من حالا یه چیزی الان داشتم بهش فکر میکردم، این که خب ما اگر در واقع بخوایم اینجوری نگاه کنیم که ورودمون برای ساخت یک اسطوره یا خدایان، مثلا بخوام در یک کلمه اینجوری بیانش کنم، از پس دریافت و درک حقیقت بر نمی اومدیم، شروع می‌کردیم باهاش اولی که یه چیزی ترسیم می‌کردیم، یه شکلی رو درست می‌کردیم، مثلا میگفتیم خدای فلان برساس گفته شما، و باهاش ارتباطی برقرار می‌کردیم، بهش به قول تو رشوه میدادیم و این حرفا تا بتونیم اون مسائلمون رو حل کنه. خب حس می‌کنم انگار از یه موضع ضعفی رفتیم به همین. یکی از دلایل خلق اسطوره‌ها ترس‌های انسان بوده. ترس، رویا و آرزو. اینو تمام اسطوره‌شناسا اینو میگن. اصلا میگن اسطوره‌ها بازتاب ترس‌ها، آرزوها و رویاهای بشره در طول تاریخ، حتی الان. خب حتی الانش هم ما با این ترس و آرزوها، رویاهامون همین داره. یعنی اگر ریشش اینها باشه، خب انسان امروزه که من الان مثلا توی اینستاگرام دارم میچرخم یا توی یوتیوب دارم میچرخم، میرسم به خودرو تسلا یا مثلا یه اطلاعات این تیپی، خب من دارم با همین احساسات سر کله میزنم. خب اگر که یه همچین چیزی باشه که هست،
ما الان هم یه همچین اسطوره هایی داریم. آره می‌بینی الان البته اسطوره در جهان امروز خیلی بحثش مفصله که من بهش میرسم. خب من این چیزی یادم رفت اینو بگم. ما مثلا میگیم که خدای اینو من حتما سوال تو جواب میدم و خیلی مهم. و اصلا امروز هدفم اینه، یعنی من تازگی‌ها که اصلا اسطوره میخونم خودم دنبال این سوالم، یعنی دنبال جواب این سوالم. یعنی اگر نتونم جواب این سوال برای خودم پیدا بکنم، خودم براش پیداش مثلا ولش میکنم، این مبحث دیگه رو شروع میکنم مطالعه کردن. چون اسطوره در جهان امروز اگه من ما الان خیلی از بچه‌هایی که مثلا زبان‌های کهن رو میخونن یا ادیان کهن رو میخونن و فلان، من باشون صحبت میکنم آره فلان خدا این کار کرد، زرتشت این کار کرد، اهریمن، اهورامزدا. باشه هی به خودم میگم خب الان باش چی کار میکنی؟ الان مثلا باش چی در میاری بود؟ الان چی برات داره؟ خب اون خدای 5000 سال پیش اتفاقاتی افتاده، کارایی کرده، الان میشه الان برات 2000 تومان پول میشه بری نون بخری بخوری مثلا این چیز. این دغدغه وجود داره. اینو داشتم میگفتم که یادم رفت برگردم. مثلا ما میگیم خدای یونانی با انسان کشتی گرفت، انسان اونو زد، خدا چطور خورد زمین، یا مثلا این اتفاقات باش برام بعد وقت مضحک مثلا میاد، باش قهقه میخندیم میگه آقا نکنین. مثلا در یونانی که مهد فلسفه بوده چرا اسطوره وجود داشته؟ اصلا زمانی که سقراط بوده، زمانی که افلاطون بوده، زمانی که پاسخ تمام سوالا رو میدادن اینا. خب نه همین اون که داشتن دقیقاً اون که داشتن دو تا چهار تا میکنن با فلسفه، داشتن با جهان روبرو میشدن. ولی هیچ جا نیست که ارسطو، افلاطون، سقراط که حداقل من میدونم اینا با اسطوره بد باشن. نقدش کردن مثلا نقدش کردن که آقا این اصلا ارسطو یه جمله خیلی عجیبی داره، میگه هر کس دوستدار خرد باشد دوستدار اسطوره است. واه. یا اون البته میتوس رو میگه، هم میتوس میشه هم اسطوره. یعنی هیچ وقت هیچ جا خودش مثلا افلاطون اگه اشتباه نکنم میگه هیچ جا نیست که خرد بر اسطوره پیروز بشه. حالا میگه بر میز لوگوس، حالا میگه اون لوگوس بر میتوس پیروز میشه، خرد بر اسطوره. اونی که داشته مهد عقل بوده، اونی که دیگه دم عقل داشته میگفت با این هست و باید بهش توجه کنیم. اصلا این دو تا با همن. من یه جایی میگم که یه جایی من مثلا اصلی داشتم با خودم فکر میکردم این که شاید ارسطو حرفش این بوده که اونجایی که میگه دوست خرد دوست میتوس یا اسطوره هست، این که آقا یه بالت علمه یه بالت تخیله. تو اگر از انسان تخیل رو بگیری و واقعا دیگه نمیتونه فکر کنه، نه اصلا اون تخیله هست که داره فکر میکنه. نگاه خیلی چیزایی که امروز ما داریم آرزوهای بشر بوده یا یه چیزی که امروز ما داریم داشته یه زمانی بهش فکر میکرد، پرواز و تخیل میکرد که آقا من 2 تا بال دارم پرواز میکنم، آرزوش بود و این تخیلات با عقلانیت رسونده به چیزی که الان میتونه بهش برسه و راحت هم پرواز کنه. خب حالا من اینش بهتون میگفتم که خود چرا در انسان بدوی چرا اینجوری فکر میکرده. خب مثلا لوی استروس یه جمله‌ای داره خیلی برای من مهمه، به هیچ عنوان نمیگه انسان بدوی، انسان مثلا اولیه یا انسان وحشی. مثلا جورج فریزر تو کتاب زرین شاخه‌های زنین خودش میگه انسان وحشی، چون اولین کتاب جورج فریزر اولین کتاب‌های اسطوره است. میگه انسان وحشی این کار میگه، انسان وحشی. لوی استروس به هیچ عنوان بی احترامی نمیکنه به حتی همون به انسان‌های بدوی یا انسان‌های اولیه. بعضی چی میگه؟ مردمی ناشناخته ولی دانشمند. بگو انسان بدوی یه چیزی داشته با ما خیلی، بگو آگاهی آخرین خط این فرگشت ماست. فرگشت چی میگیم؟ فارسیش میشه فرگشت، ریستارت، نمیدونم چی میشه، آره یه معادل دیگه هم داره، فرگشت یا چی میگم رسیدن به این تحول مثلا. حالا فرگشت فارسیش من انگلیسی و چیزا دیگه. بگو خداگاهی اگر مثلا ما اینقدر خط در نظر بگیریم، نه کادرت بیرون نره، اینقدر خط در نظر اینقدر خط در نظر بگیریم که مثلا ما پیدایش انسان اول این آگاهی مسیر ناخودآگاه به علام، مثلا این آگاهی ما خداگاهی به قول تمامی مثلا به یونگ میگه، فروید میگه خداگاهی آخرین قسمت فرگشت وجود انسان است که هنوز کامل نشده. یعنی اینکه خداگاهی تو همین 100 سال 500 سال 1000 سال اخیر، مثلا میلیون سال حساب کن، چند میلیون سال که بشر در کره زمین داره زندگی میکنه و بدنش اینجوری نبوده. ما مثلا اگه حساب کنیم مثلا شاید قدمون بلندتر بوده، احتمالاً دوم داشتیم، فرق میکرده اینها و الان رسیدیم به این. خب اینم میگه آگاهی یه نقطه، خداگاهی یه نقطه کوچولویی هست تو این خط به این بزرگی که ما همین 1 سال 10,000 سال 2,000 سال 4-5,000 سال اخیر بهش رسیدیم.
پشتش میلیون ها سال بوده. یعنی این مقیاس بخیر بگیری این 1 به 1000 مثلا. خب ما تازه رسیدیم به خود، ما تازه داریم میفهمیم چیه، تازه داریم یه فکر میکنیم، علم داریم هنر، یه کارایی میخوایم بکنیم ببینیم این چه جوریه فلان. انسان بدوی به شدت با ناخودآگاه خودش عجین بود. یعنی اصلا کاملا ناخودآگاه بوده. یعنی همون چیزی که باید باشه بوده، یعنی همون چیزی که تو بطنش بوده. نکن ما الان مثلا داریم تلاش میکنیم تو با مثلا تو وقتی میری پیش روانکاو، میری پیش روانشناس، او تلاش میکنه به ناخودآگاه تو پی ببره که تو الان جیغی که الان داری میزنی باش او به این، اگر روانشناس باشه به این نتیجه میرسه که تو بچگیات همچین اتفاقی افتاده یا مثلا تو اعصابت از جا دیگه خورده رسیدی به الان مثلا هی میخوای نقب بزنه به ناخودآگاه شخصی تو. بگر روانکاو باشه هی میخواد نقب بزنه به ناخودآگاه جمعی تو که تو او داره چه کار میکنه، او داره چه سیخی میزنه، سوزنی میزنه، تو الان داری جیغ میزنی. خب ولی انسان بدوی دقیقا همون جا بوده، همون جایی بودی که روانشناس امروز یونگ و فروید و فلان و یالوم و فلان و فلان میخوان نقب بزنن بهش برسن. میفهمی چی میگم؟ یعنی تو یه مسیر اینجا اومدی، این تیکش کوچولوش خودآگاهیته و این مسیر بزرگه داره رو تو تاثیر میذاره. خب این تیکو هم خیلی آشوبه نیست؟ خب این تازه بهش رسیدی. مثل انسانی که مثلا هواپیما رو تازه کشف کرده. یعنی مثلا برادران رایت بودن چی بودن که هواپیما رو کشف کردن. حالا یه هواپیمایی ساختن، حالا این سقوط میکنه احتمالاً، یا مثلا 10 متر بیشتر پرواز نمیکرده یا مثلا خیلی امکانات نداشته. الان خودآگاهی ما میگه که ما الان یه چیزی پیدا کردیم و توی یک اون دانشمند میگه نه این نیست، اون میگه نه اصلا اتفاقا اینه، اون میگه نه اصلا حرف شما دوتا نیست، یه چیز دیگه هست. یکیش به قول توی آشوبی وسطه، هنوز همه در نیاوردن. ولی انسان اولیه دقیقاً به قول همه روانش میگه دقیقاً اونجایی بوده که تو امروز میخوای نقب بزنی بهش برسی، میخوای حفره‌ای بزنی بهش برسی که او چی بوده، او دقیقاً داشت با همون تصمیم میگیره. انسان بدوی، انسان اولیه دقیقاً خودش بوده، یعنی دقیقاً اون چیزی که باید باشه و تو ذهنش بوده. یعنی اصلا خودآگاهی خیلی کمی داشته، خیلی کم و کاملا ناخودآگاه بوده و در اتفاقات جهان مشارکت داشته، با طبیعت مشارکت داشته. او به بوفال همین الانم توی سرخپوستای آمریکای جنوبی و فلان کجا هنوز به حیوان میگن تو، یعنی دقیقاں معادل انسانه. به این راحتی نمیتونن بکشنش. تو فیلم رقصنده با گرگ رو دیدی؟ رقصنده با گرگ ها. نه ندیدم. که خیلی فیلم بزرگ، یه صحنه هست که خیلی که سفید پوست اینا سرخ پوستن، خب خیلی به بوفالا احترام میذارن و طی مراسم خاصی بوفالا رو میگیرن میکشن. حالا وقت شد من اینو میگم. آره. بعد دفعه سفید پوستا حمله میکنن، یه کلی بوفالا میکشن، خب پوستاشو میکنن میبرن، گوشتش هم نمیخواستن، پوستشو فقط میخواستن. یه صحنه هست این سرخپوستا میرسن به اون دشتی که مثلا هزاران بوفالا رو زمین افتاده، اینا حیرت میکنن. اصلا اینقدر کارگردان این صحنه قویه، دوربین رو میگه چرا این کار کردن، چقدر بوفالا. مثلا تو الان وارد صحنه بشینی هزاران آدم ریخته رو زمین که حالا مثلا یه دکمه از این آدم بکنن ببرن، تو چقدر برات میگه چرا اینقدر آدم کشتی یه دکمه بکنی ببری. و اینا میرن بوفالا افتادن و پوستاش، اینا اینقدر براشون این صحنه سنگینه، این معادل خود منه. این دکو دقیقاً خودشو با حیوان یکی میگرفته و یکی از خواستگاه اسطوره، خیلی من دارم تو حرف میگم، بعدش حالا تدوینش میکنه یا یه کاری درستش میکنه یا مثلا باش میومده چیکار میکرده که یکی از دلایل اینکه اسطوره شکل گرفته اینکه تناقض‌های بشر حل بشه. تناقضای البته توضیح میدم یعنی چی. یعنی چرا؟ یعنی این میبایست بوفالو رو بکشه، اون حیوان رو بکشه که زنده بمونه، خب و نمیتونسته. نگاه الان ما اگر بخوام یه انسان اعدام بکنیم 100 قاضی باید رأی مثبت بدن، میره دیوانت عدالت فلان اینا میره تا آخر. با بی راحتی نمیشه آدمی بکنه، باید حتما مطمئن بشیم که این خلاف کرده. اونم همینجوری بوده براش. اون میخواست بوفالو رو بکشه و نمیتونست این تناقض رو خودش حل کنه که آقا من باید این نفر بکشم که خودم زنده بمونم.